أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله وحبيبه خير الأنبياء أبي القاسم المصطفى محمد صل على وعلى آله الأئمة المعصومين الغر الميامين، سيما بقية الله في الأراضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في فرقانه المجيد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. گفتگو درباره راههای مقابله قد فساد جاری بود. یکی از فسادها عزیزان گرامی فساد خانوادگی است. در من ازدواجی زندگی فسادهایی وجود داره. امشب میخواهیم درباره مسئله ازدواج و جوانها صحبت کنیم تا که خدای نکرده در آینده در من زندگی های ازدواجی از مو ایگو فساد در من خانواده یا در من زندگی های ازدواجی از مو پیش نیا. عزیزان گرامی، اول کم درباره جوان صحبت کنیم. جوانای عزیز توجه داشته باشه. یک چیزی که بخواه یک نتیجه برسه، ایگو ثمره از خود خوبیده، بعض اوقات تایم میلگه، شرایط فراهم شونه، مقدمات فراهم شونه، یک ماحول ملاو شونه شیر تا که او بیتنه در یک نتیجه برسه. هر چیزی نمیترسته. مثلا در منی از شهرها وقتی که آثار قدیمه را پیدا کرده بودن، در منی یکو دانه از امزو کوزه ها یک دانه ملاو شده بود ایناره. او دانه را بعد از 5000 سال رفته بودن کشت کرده بودن، گل تیار شده بود، مطلب گل جور شده بود. یعنی بعض اوقات یک چیز 5000 سال شرایط برایش فراهم نموشه، ماحول ملاو نموشه شیره رشد نمونه. اما اگر ماحول بدی شیره شرایط برایش فراهم شونه و رشد مونه. خب کم پیش باین دوستا تا که مجلس ازو بار دیسترب نشونه. یک صلوات بخوانین بر محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. برای صحت و سلامتی آقا امام زمان با آواز بلند صلوات. برای صحت و سلامتی تمام عزاداران و شیعیان و محبین اهل بیت عصمت و طهارت با آواز بلند صلوات. خب عزیزان گرامی، خوب توجه داشته باشین. بهرحال او گل را بعد از 5000 سال شرایط را و محیط را برش فراهم نه و رشد مونه. مثلا یک گل عجیبی هم بوده مگه، حالا مثلا فرض کنیم روزنه گلا اگر 6 دانه برگ داشته بوده و 5 دانه داشته، حالا خب دیگه چیزا هم یعنی میترسته. عزیزان گرامی، زندگی هم یعنی میترسته تا که انسان بچه ریزه نلغه مثلا عقل و شعور نداره، پیسه نداره. مثلا از اول با وقتی که پیرم موشه پیسه داره اما حال و حوصله را نداره دیگه، او توانایی جسمانی را دیگه نداره. جوانی یگو تر دوره ای است که معمولا تمام یمزه فکترها منیش جمع است. کم و بیش پیسه هم داره، عقل و هوش هم داره، خلاصه انرژی هم داره، توانایی جسمانی هم داره. کم و بیش تجربه کم است که تجربه هم اگر در گبی کلانترای خو گوش بده انسان از تجربه زنا استفاده کنه، تجربهش هم مسئلهش حل میشه. الحمدلله. اینیه جوانی عزیزان گرامی گوتر دورانی است که یک ایدئالیستیک دوران است. جوانها معمولا یک روحیه ایدئالیزم رو والا روحیه داره. هر چیز را در امزو ایدئالش میخواین داشته باشن جوانها. اینیه. البته
یک روحیه بسیار خوبی است که دمنه جوانها یک روحیه ایدئالیستیک وجود داره، هر چیز را میخواه 100% میخواه، هر چیز را که البته شدنی نیه. یک روحیه است که انسان هر چیز را میخواه 100% بخواه، شدنی نیه، هیچ وقت تو را هر چیز را 100% ملاو نمیشه. اما خود یمزی روحیه دمنه جوان که هر چیز را میخواه 100% داشته باشه بسیار روحیه ارزشمند و قیمتیه، چون در زندگی تو یک اگر این روحیه را اگر داشته باشی بسیار کلان تارگت ها در زندگی خو میتونی انتخاب کنی. باز اینمی روحیه تو رو پوش مونه طرف همزو اهداف، طرف همزو تارگت، تو بسیار محکم و قد اراده مضبوط و بسیار در تیزایی طرف ازو هدف خو و مقصد خو حرکت مونی عزیزانی گرم. مثلا یک جوانی اگر دمنه زندگیش تارگت 60 باشه 70 باشه، خب ای آدم را که است نمبر 40 و نمبر 50 قانع منشره. اما اگر یک جوان در زندگی تارگت 100 باشه، باز ای در 90 95 قانع میشه، یک نمبر خوبی میگیره در زندگی خو حاصل مونه. خلاصه اینی رنگه. اما اگر کم بود که است به او رنگه حاصل کردن نمیتونه. یک روحیه بسیار خوبی است، یک جوان ایدئالیستیک روحیه داشته باشه، هر چیز را اما ایدئال شیر بخواه 100% بخواه، واقعا خوب. امزو خاطر شما توقین عموم انقلاب هایی که در طول تاریخ بشریت اتفاق افتاده، جوان ها انقلاب آوردن. از انقلاب پیغمبر خدا بگیرین که دمنش جوان ها بسیار بنیادی رول داشته، تا بگیرین دیگه انقلاب ها را. انقلاب فرانسه توقین انقلاب هایی که در طول تاریخ تیر شده اینای. امی انقلاب هایی که در وجود آمده، امونایی که روز اول انقلاب در وجود آوردن و آلی پیر شدن، اینا باور کن دمزی پیری خو اگر در اول انقلاب مبودن عمرن اینا نمیتونستن انقلاب را بیره، اصلا امکان نداشت. پیر شدن آل بنده خدا، نو حوصله منیشن، نو انرژی ده منیشن منده. ای جوان ها هستن که میتونه ای کارا را انجام بده عزیزانی گرامی، واقعا نمیتونه. شما توقین یک جوان در جوانی توان ذهنیشم بسیار زیاد است، ذهنی توانایی یک جوان فوق العاده. شما یک آدمی که پیر موش از 50 سال وقتی که ایت چی کراس مونه، از او بعد بیرو تو مثلا شیره کوانتم فیزیکس رو به یاد بیدی شیره، از او بعد سمجاو کنو، اصلا امکان نداره او با یاد بگیره، چون دیگه او ذهن و کشش را دیگه نداره از او بعد که بتونه او یاد بگیره. اما اینمی آدم در جوانی خو ممکنه خودش یک مغزی بوده باشه، یک فکری بوده بنده خدا، اما حالی پیر شده دیگه او کشش را، او توانایی ذهنی را نداره. اما یک جوان داره واقعا. یک آدم پیر را تو بیا یک نو چیز بخوای یاد بدیش خسته میشه، یاد نمیگیره، برایش خیلی سخت است عزیزانی گرامی. آدمی که یک سن و سالیش تیر میشه، اتفاقا اول خو محافظه کار تیار میشه، مصلحت اندیش تیار میشه، خیلی دمنشی تحرک وجود نداره، هر جای پیش پای پف کده را موره. خلاص آدمایی که کم اگو کس اگر بگه نه ما اوتر نشدم، نه تو شده، اصلا در اختیار استونیه. ممکنه آن کمتر شده باشی، کمتر مصلحت اندیش شده، کمتر محافظه کار شده باشی، روحیه جوانی خو الحمدلله حفظ کده، اما بالاخره مثل جوان نی دیگه، خیلی اصرار نکنو دیگه. یک آدمی که کم سن و سالش تیر میشه، نیم گنته قچی بیشی سوال جواب کو گپ بزن، بنده خدا وصلش سر موره. دیدین پیش باکل خو شما جوانا بورین بیشی نیم گنته قچی گپ بزن 40 منت شونه دیگه مگه بالش بور خوامم ده، بالش بور حوصله تو دیگه ندارم، میخوایم استراحت کنم. اما جوانا رو شما توخین صبح کی میشه 2 گنته 3 گنته قدک دیگه خود منی اسکول د کلاس د منی یونیورسیتی د کالج قدک دیگه خو گپ میزنن، سر و کله میزنن، از صبح گرفته تا باز وقت 5 بجه بگاره. چشتم قد یک دنه استینگ زارو مارمونه مخره دیگه چیزم نمخره، قدم زوز روز خورتیر مونه. ایجم د قصه شنیه، چرا جوانیه، جوش جوانیه، تحرک است، توانایی ذهنی را داره. میشنه صبح با اونایی که پڑاکوی باز صبح تا شاورم میشنه هی درو که است اطلاعات حاصل کدری، خستم نموشه، بچیم نمای خستم نموشه تا شاور. البته خب آجکل دمنی اسکولا بورین تو یک دن جوان دمنی کلاس 9 10 مورا صبح کی میشنه تا شاور، باز اوقات دو تر چیزای رم خالی خلاصه اطلاعات دمنی ذهن زو بلچوری میندخته، خالی انفورمیشن میده، تو غم نمونه که د دردی بنده خدا مخرم یا نمخره. متاسفانه دمنی اسکول سیل دنا استودنت ششتار کدامش یک فکری بندای خدا برای خود تمام شر د یک کارخانه شنده تمام شر یک رنگ میخواین تربیت کنه. هیچ معلومم نه که بنده خدا امیر که تو دمزی د یاد میدی دروشی د درد چیه مخره نه یک چیزای د اسکولا باز وقت یاد ادم میده که آدم کلان کی مشه منگنه واقعا چی چیزای مور یاد میده. واقعا باز وقت می مال خمو ایج اسکول مسکول مونی یونیورسیتی چیزای اینا تیر شد.
اما بعض اوقات همین استودنت های کالج اسکول که آدم میگن خیلی دل آدم برایشان درد مونه بورین د اسکول خاک بر سرشون بورین اونجی بلای د سرشون مور میره که زو آدم نمیفهمی چی بلای د سرشون آورده. واقعا اسکولای اسمو چندانو تر اسکولام نیه که یک چیزای به درد بخور د زنا بیده که ام جوان د مستقبل یک چیزی شونه خلاصه. بهرحال اما جوانی عزیزان ببینید جوانیه یک آدم پیر عمرن امی کار را انجام داده نمیتونه عزیزان. پس توخین اینا تمامی امزی امتیازات و تمام امزی خصوصیت ها را که یک جوان در جوانی داره، تمام امزی فکترز که در جوانی جمع شده، جوانی امو گل وقت زندگی انسانه، بهار زندگی انسان است. اینمی اونمو وقتی است که تو باید هدف زندگی خور مشخص کنی. انتخاب های زندگی خور باید محتاطانه و عاقلانه باید انتخاب کنی. تو جوان در جوانی مثل یک بولت وری، یک گولی وری است که فقط ممنه که تو کدام سمت فایر بشونی. اینیه تو مثل یک گولی وری قدر تیز استی، فقط تو باید احتیاط کنی که کدام طرف فایر شونی. مثلا در انتخاب های خو انسان باید دقت کن. مثلا مینگرنی بنده خدا بجای ازی که قد ازی دختر ازدواج کنه رفته قد ازو دیگه دختر ازدواج کنه، غلط انتخاب کرده. مثلا بجای ازی که در فلان یونیورسیتی بره فلان سبجکت را فلان فیلد انتخاب کنه رفته دیگه یونیورسیتی دیگه یک فیلد دیگر انتخاب کرده، خانه خور خراب کرده. بجای ازی که یعنی جاب را انتخاب کنه، یعنی کاروبار انتخاب کنه رفته یک کاروبار دیگر انتخاب کرده، خانه را گرفته خراب کرده. بسیار توخین دمنه جوانی امی اسپیدی که دمنه جوان است که هر چیز را بسیار در تیزایی طرف شموره، این بسیار یک چیز خوبیه، یک نقطه امتیازی است برای یک جوان، اما بسیار خطرناک هم است، باید کنترل شونه. اینجا که مو تجربه مایه بسیار کنترل مونه، تجربه باید دیر چارچوب بدم اسپید را، نیل از بلی ترک برو بدر شونه. واقعا شما توخین یک گاڑی اگر دبری اسپیدی مثلا 20 کیلومتر پر اور اگر رही است، ای اگر مثلا یک 5-6 سکند خواهم بوره بدر شوشه خیلی از بلی روड برو بدر نموشه. اما یک دفعه یک دانه گاڑی درو بر 150 کا اسپید اگر رही است، بر 160 اسپید رही ہے دیگه او تیم صحبتی سکند است، یک سکند خواوری دیگه دمنی در راسته چون اسپید درو رही است. جوانا هم میتره اما قدر د تیزایی جوانا طرف حق مایا، د طرف حق هم جوانا بسیار د تیزایی مایا، حق رم زود قبول منه و دمزو تیزایی طرف باطل هم میتنه بوره، دمزو تیزایی طرف باطل هم میتنه بوره، دمزو تیزایی گو دنه فرقه منحرف هم میتنه یک جوان طرف چیکار کنه کش کنه. پس این سرعتی و اسپیدی را که دو د جوانی داری اینا رو باید انتخاب. توخین جوانای عزیز دمنی زندگی 3-4 دنه انتخابای زیاد هم ندارین، 3-4 دنه کلان انتخاب ها را در زندگی باید کنین، 3-4 دنه اینا را باید بسیار دقت کرده در زندگی خو انتخاب کنین. اگر اشتباه کردین دیگه تمام زندگی پشتاوای ازوبات کسته. برین مشوره کنین، استشاره کنین، استشاره یعنی مشوره کن، از تجربه کلان ها استفاده کنین، ایلا بولا برین تحقیقات کنین درباره امزی 3-4 دنه انتخاباتی که در زندگی دارین، اینا را خوب احتیاطاً و قد عقل و معقولانه انتخابات داشته باید. مثلا یک ازدواج از شما است، باید بسیار احتیاط کرده انتخاب کنید کی را برای شریک زندگی انتخاب کنید. یک شیم تعلیم شما است، کدام سبجکت انتخاب کنید. یک شیم مثلا فرض کن کاروبار شما است، جاب شما است. ببینید 3-4 دنم زیاد نیه. اینا را اگر واقعا دقت کرده انتخاب کردین زندگی شما جور میشه، زندگی خور جور مونید. اما اگر خدای نکرده غلط انتخاب کردین دیگه واویلا است عزیزان گرامی. اینیه. خب حالا ما میخوایم درباره انتخاب ازدواج صحبت کنیم. او کدام معیارها است عزیزان گرامی که معیارهای انتخاب یک شریک حیات خوب چی است؟ میخوایم درباره ازی صحبت کنیم تا که در آینده در زندگیشون فساد رخ نده، زندگیشون خراب نشونه. یک وقتی میبینی یک دانه جوان عاقلانه انتخاب کرده، رفته یک همسری بسیار خوبی را برای انتخاب کرده، بعد از 20 سال 30 سال پشت سر خو نگاه مونه رضایتمندانه نگاه مونه، مگه انتخاب خوبی کردم امزو خاطر یک زندگی شیرین و کامیابی را درو تیمونه. اما یک دفعه است نه مورا بنده خدا هوسانه انتخاب مونه، جذباتی مورا انتخاب مونه، از سر احساسات و فیلینگز مورا انتخاب مونه. 4 دانه خلاصه کیمیکلز در درونجی وقتی یک بنده خدا را دید یک 4 دانه کیمیکلز درونجی اسپری موشه، فشار خونجی بال موشه، مگه میر خوش دارم بزمیر انتخاب مونه. بعد از منگرنی 20 سال کیله کو بعد از 6 ماه پشت سر خو نگاه مونه ما چی غلطی کردم، مثلا انتخابش اشتباه بوده بنده خدا. اینیه. لذا باید انسان توخ کنه چی معیارهایی برای انتخابی شریک حیات انسان باید داشته باشه.
این معیارها را ما خدمت شما عرض منم عزیزان گرامی. عزیزایی که ازدواج چند شده هم دمنه مجلس زیاد تشریف دارن، اونام خبر داره امی معیارها را بعضن شاید اونام شنیده باشه، اینا از خود خو بادی‌ها را موگه کسته، اما شما میشنوین، شما از خود خو بادی‌ها نسل آینده خورم موگین، این فایده نداره. مهم اینه که ما پیش از اینکه ازدواج کنم خود ممینا را بفهم و خود ما رعایت کنم. خواهش از ما جوانای نیه پیش از وقت بیا، چرا برای اینکه که من خود ما تجربه کرده دیگه را بگم، چرا من خود ما از تجربه دیگه استفاده کرده، چرا خود ما می روست انتخاب را نکنم. معمولا مردم می کار رمونه مور خود چی تجربه، بابا خود تو تجربه نکو، هزارها نفر تجربه کرده، از تجربه از اونها استفاده کو، بیا تو صحیح انتخاب کنو. ما خواهش از من نیه، اما نشونه که امشب ما میر بگیم اینا را عرض کنیم خدمت شما ممتا گوش کن، رعایت نکین، از بعد خودون شما در زندگی قد تجربه کنیم بفهمین که واقعا کاش که مومنار در اول ازدواج رعایت میکردین، از بعد به شما بشین نسل آینده رو بگین، این فایده نداره. خود تو امیال بفهم، خود تو رعایت کنی کسته. خب معیارهای ازدواج چی عزیزان گرامی؟ حالا زیاد است ان شاء الله، منی از یکی دو شو مار چندانیش وقت کردیم خدمت شما عرض مونیم عزیزان گرامی. اول ترین و مهمترین معیار و ملاک انتخاب یک شریک حیات خوب عزیزان گرامی دینداری و ایمان است. انصافا دین و ایمان یکی از مهمترین ملاک هاست عزیزان گرامی. برین یک انسانی را برای شریک حیات خو انتخاب کنین که دین بفهمه، دمنه زندگی خو خدا را بفهمه، دمنه زندگیش خدا نقش داشته باشه، خدا اهمیت داشته باشه. مو روایت هم داریم موگه علیکم بذوات الدین، برین کسایی را انتخاب کنین که دین داشته باشه، به معنای واقعی دیندار باشه عزیزان گرامی. چون انسان دیندار عزیزان گرامی یک خصلت هایی را داره که اونمو خصلت ها زندگی انسان را میسازه، کامیاب زندگی تیر میتونه انسان عزیزانی. مثلا انسان دیندار را وقتی که تو زیاد بدی فراوانی، وقتی که دمنه زندگیش باید خود خور گم نمونه. انسان دیندار در زندگیش فراوانی باید خود خور گم نمونه. اما متاسفانه اگر یک انسان دیندار نباشه، انسان بدین اگر یک دفعه دمنه زندگیش کلان سرمایه باید، کم ذره سرمایه بدید دیگه گم مونه. زن را اگر بنده خدا اگر دیندار نباشه، کم ذره اگر سرمایه و پیسه پیدا کنه دیگه شاپینگ مالا جمع نمیتونی بنده خدا. اما آدمی که تا 2 روز پیش را یه چیز نداشت، اینی رنگه مرتیکه تا 2 روز دمنی آلچو مهران کسته درو دخ خورده ایلب و لب مرفت، امروز کم ذره مال میلاو شده از فورویلات تای پایش دمیتنی از چکر زده و اینا جمع کنی بنده خدا، گم نه خود خوره. کم ذره فراوانی میلاو شد طغیان مونن. انسان بدین نمی رنگ است عزیزانی گرم، واقعا نمیتر. امام صادق سلام الله علیه فرمود الله خوب توجه کنید. امام فرمود اگر یک انسان بدین را شما کم ذره زیاد او را نعمت ها و فراوانی میلاو شونه، انسانی که نفاق در دل چسته، انسانی که کفر در دل چسته، اینا را کم ذره فراوانی بدی خود خور گم من عزیزانی گرم، واقعا نمیتره. کم ذره شیره توجه بدی، کم ذره شهرت پیدا کنه دیگه اصلا تو رو نمیشناسه. تا دیروز قدستو ټیټ سلام دعا مقدم روز کم ذره شهرت میلاو شونه، تو دیگه فراموش من اصلا تو کی هستی. بنده خدا گم من خود خوره، چون آدمی بی معرفت است عزیزان گرامی. انسان بدین آدمی بی معرفتی است، مرام نداره، معرفت نداره عزیزان گرامی. یک انسانی که خود خوره چیکار مونه گم من عزیزان ما. اما انسانی که بدین با دین باشه، دیندار باشه، آدمی با معرفتی است. انسانی با دین عزیزان گرامی انسانیت داره، سنجیده است، مسائل را مفهمه، چی رنگ رفتار کنی. اصلا در یک کلمه انسانی با دین با ادب است، رفتار داره، روش رفتاری در من زندگی خود داره. ما نمیخوایم رفتارهای بعضی در انسان در تای چیم خور داشته باشه، اما بالاخره بعضی کارایی رمون انسان خب مینگرنه دیگه، آدم چیم خور خم گرفته نمیتن. مثلا بعضی از آدمار دیدین دمنیم زی مهمانیایی که سلف سرویس است، وقتی که دعوت مون انسان را امو سلف سرویس ها که دیگه ټیبل اشته مونږ هر چی که خود تو هر چی قص کی اندختی بنداز بری خود دیگه. اما مورین دیده بعضیارا دیگه او موگه که هر چیز که خود تو خوردی بخور دیگه، اما واقعا بعضیا دیگه مور هر چی که دلچ خواستن مخورن دیگه. وقتی که ختم مونم ټیبل شیر که توغمونی یک ټیبل قص پلیټا پورا بنده خدا کشته خود خور. موگه یک دنه بنده خدا رو دمزی مهمانیا بردن، یک قدر خورد که درو ممرد. شیر گفت بابا یک دانه ناخون درین کټوک خوکن و مو بال باید که تا که زنده بمونی. گفت چی موگه اگر جا یک ناخون مومند یک بادرینگ دیگه مکدم اونجا.
جای نمانده. اینا چی عزیزان گرامی؟ اینا چیم گوشنه عزیزان محترم، چیم چی گوشنه؟ آدمی بی‌معرفت دیگه، ندید پدید آدمایی نه امزوالا. اینا آدمایی که واقعا دمنی گو خانه دیگه جای بشه با خدا از دلشان باشه پردرم مگر شاید دندو بخوای. آدمایی ندید آدم. انسانی بادین عزیزان گرامی معرفت داره. فراوانی کی بینگرنه طغیان نمونه. بابا سلف سرویس بور قدری معده خوب بخور عزیز من، خود خور دیگه پارا نکن اونجی طغیان مونه. انسانی بادین عزیزان گرامی ازول با اگر کم ذره مصیبت هم در زندگیش باید باز شکست نموخره، باز طغیان نمونه، باز عالم و آدم را دبر سر خوبال نمونه. واقع نمیده. اما انسانی که بدین باشه، معرفت نداشته باشه، قد کمترین مشکلات دمنی زندگی خو عالم و آدم بر سر خوبال مونه. جی خدا چی برو بدر موشه بابا این چی زندگی است، ما غلط کدوم زندگی انتخاب کدوم، خانه ما خراب شد که فلان شد، جی خدا چی بنده خدا برو بدر موشه. واقع نمیتر. امام ششم باز فرمود در من یک روایتی مگه انسان بدین را اگر فراوانی بیدی طغیان مونه، مگه مثل نعوذ بالله عالم منی روایت دیگه تعبیر امام مگه مثل ازو سگ وری است که شیر بدی خوشحال موشه، اگر بند کنی مگه مثل سگ وری غوغو کدم وره. هر کس را میخواه خلاصه دندو بخواه و زخمی کن عزیزانی. واقعا انسان بدین نمی رنگ است. قد انسان بدین بوری ازدواج کنی، چون بعضی از جوانان متاسفانه خیال مونن یک نگاهی بسیار ایمیجنری و خیالاتی نسبت به زندگی داره. خیال منال ما قد انزی بورم ازدواج کنم که استازو بعد عروسی کی کدی دستا یک دیگه خور میگری همی تر باریش مباره د غول رود رام وری خلاصه دیم موری چکر میزنی. اینا عزیز من زندگی تر نیه، اینا تمام دمنه فیلمایه، اینا خیالات تو است. خیال مون زندگی همی تر خوشحال زندگی تیر مونی دستای خو گرفته تام روز ازی اوتل د دیگه اوتل فلان این میرنگه، اینا دمنه فیلم تو را میرنگه نشان داده. اما یک دفعه دمنه زندگی وقتی مایا ازول بچم ناجور شده، از اونجا دیگه اولاد اونجا تو کده، ایکا از اونجا غور میزنه، بابا از اونجا غور میزنه، خسر مادر از اونجا اونجا ما توق مونم دیگه می خیالاتی افسانه ای د زین تو مایا یا نمایا. واقعا نمی اونجا مفهوم بابا زندگی نی بوده، زندگی مشکلات داره. اینجی اگر آدمی بدین باشه دیگه طغیان مونه، پارا موشه. از بعد مثل که دیدین بعضیا وقتی که امی ابو هوای بهاری مایا بعضی هم تصورات داره، نم دمنی مای مارچ نم درو باران مبارک است بابا دزو موسم یک دنه پرنده بی عقل بی شعور مفهم هوا خوبم زو خاطر چهچه و بهباشی برو بدر شده. تو یک انسانی ما توق منم تو را دانم که تو بیا دمنی خانه زمانی که امی موسم خراب باشه، دمنی موسم خانه خراب باشه، امو تمام تو امی تر عشق پرتاو منی هر طرف یا نه تمام جد و آبادی ازو دختر کر روی بریش میری. ما توق کنم اونو تمام تو امی تر خوشحالی منی، امو تمام تو امی تر آرامیش داره نداره. بعضی عزیزانی گرامی تا کم دمنی زندگی مشکلات پیش مایا طرف را خانه شر خراب مونه متاسفانه اینیه. پس انسان دیندار عزیزانی گرامی اینی رنگه. امام صادق سلام الله علیه فرمود دمنی اللهم صل علی محمد و محمد و عجل فرج. اینی رنگه ازدواج کنه زانم. یک نکته را ما خدمتی جوانای عزیز عرض کنم که بسیار نکته جالبیه. در 6 ماه اول زندگی یک 6 ماهی پورس تنشن است تا که ازدواج مونی در 6 ماه اول چی البته بعضیا د منی زندگی سے 6 ماه زیاد مشه، 1 سال مشه. 6 ماه اول زندگی یک دوران اضطراب است، یک دورانی تقریبا انسان تنشن داره منیش گیج است انسان. چرا؟ چون تازه ازدواج کده بنده خدا مایا عروسی مونن د یک زیر یک چت زندگی مونه مایا یگو خصوصیاتی از شوهر خو یا از زن خو رمینگرنه که زو پیش خبر نبود. یک مرتبه یک نو چیز از شریک حیات خو مینگرنه که زو پیش خبر نبود. در شک مفته نکنه ما انتخاب از ما غلط باشه، نکنه ما غلط آدم رو برای زندگی انتخاب کرده باشم. اما عزیز من دیگر ای جای از این چیزا نیه، ای دوران از این فکرها گذشت. این فکرها مالی کی بود؟ مالی قبل از ازدواج بود. او تیم باید تو دقت میکردی که چی رنگ خصوصیات داره، چی رنگ آدم، چی رنگ اعتقادات داره، چی رنگ فکرات داره. این مالی از او وقت است، عالی نه دیگه، عالی وقت چی گذشت عزیز من دیگه. اینا من خدمت شما عرض کنم دمنیزی 6 ماه اول زندگی کی عرض کردم دمنی زندگی باز یا دیگم دورانیش طولانی میشه. شیطان هم اینجی فارغ نمیشه عزیزانی گرامی. شیطان یکی از کارایی را که انجام میده است که یا بعض اوقات محبت ایجاد مونه من دو نفر، بعض اوقات من دو نفر نفرت ایجاد مونه. مثلا امی 2 نفر کی دختر و بچه‌ای که تا زمانی که عروسی نکرده بود
منی خو گرلفرند بایفرند بود، یک رابطه حرام داشته بودک، شیطان چیکار نه اوتیم منیمزی دو نفر مای محبت ایجاد مونه، محبت حرام ایجاد مونه منیمزی دو نفر. اما وقتی یمی دو نفر مای ازدواج مونه، بدبخت مای شروع مونه منیمزی دو نفر چی ایجاد مونه؟ نفرت ایجاد مونه. خب بدبخت یا دو نفر است، تکلیف را مشخص کو، یا محبت یا نفرت دیگه چیکار مونی درو. شیطان میگه نه اون نسخه مال او زمان بود محبت ایجاد کردن، این نسخه مال این زمان است. ببینید من شما نفرت ایجاد مون امزو خاطر میگه بیشتر طلاق ها در منیم 6 ماه اولی زندگی اتفاق میفته عزیزان گرامی. یعنی میه اب لحاظا انسان باید دقت کنه، در منیم 6 ماه شیطان میخواد تو رو سرد کنه، در ذهن تو وسوسه های میندازه. بابا دیدی میگه این چی بدی داره چی فلانی داره، تو اونجا بس بیش بگی نه ما خو انتخاب ما پرفکت بود که 100% تمام معیارها در منش بود. نه عزیز من، انسان پرفکت هیچ کس را گیر نمایه، هیچ کس را شریک حیات، فقط دو دانه معصوم بود که اردویش پرفکت بود، دیگه کس را انسان پرفکت ملاو نموشنه. تو آمدی ازدواج کردی بعد من 6 ماه اول یک دانه خامی ملاوش، خب با اشکال نداره، یک خامی بود که تو از پیش خبر نبود یا خبر شدی، قد از خود پیش فکر کو باشه مشکل نیه بگم خامیش رم حل مونی، مشکلی نداره. نیل شیطان زندگی رو دبریز تو باید چیکار کنه؟ سخت کنه عزیزان گرامی. اینی رنگه. پس برو انتخاب کنو انسان دیندار عزیزان گرامی. انسان دیندار مسئولیت پذیره، وظیفه شناسه. انسان دیندار خیانت نمونه در من زندگی. برو قدک انسان دیندار که خدا بشناسه، خوف خدا در دلش باشه، فکر قیامت باشه، فکر عذاب جهنم اگر در دلش باشه، این آدم هیچ وقت نسبت به شریکیات از خود خیانت انجام نمیده زنی گرامی. هم زن خیالش راحت باشه، هم مرد خیالش راحت باشه، چون شریکیات از مدین. چون عزیز من اونجا اگر تو باشی نباشی خدایش وجود داره، او در مقابل خدا خود حاضر و ناظر جان که هیچ وقت ده حق استو چیکار مونه؟ خیانت انجام نمیده عزیزان گرامی. انسان دیندار این میرنگ. پس اول معیار که در ذهن یک جوان برای انتخاب یک شریکیت باشه عزیزان گرامی دین است. امام معصوم روایت داره مگه اذ جاءکم من ترزون خلقه و دینه فزوجوها، پدر و مادر رو در سفارش مونه. مگه اگر یک جوانی برای دختر شما برای خواستگاری آمد و شما راضی باشین از دو چیزی، از دین و اخلاقش، یعنی هم دین داشته باشه و هم اخلاق، فوراً مگه دختر را بدین چرا مگه فوراً. بسیار مورد خوبیه. دویمنه معیار هم همی عزیزان گرامی مسئله اخلاق است. دویمنه معیار مسئله اخلاق. ملاک انتخاب همسر دویمنش بعد از دین اخلاق است عزیزان گرامی. شما توخین عزیزان محترم، هر انسانی هر جوانی خوش داره که دمنه زندگی خو قد یگو تر شریک حیاتی ازدواج کنه که یک خوبصورتی ظاهری داشته باشه، چهره خوبصورتی مثلا داشته باشه. سلیقه هم خب بالاخره فرق مونه. یک جوان یک سلیقه داره، مثلا سلیقه داره که چیمایش یعنی رنگ باشه، ویش موقع چیمایش کلرش اون رنگ باشه. یگو که سلیقهش که قدش بلند باشه، یگوش موقع قدش فلان. خب سلیقه ها مختلفه. نیچرال هم است، بسیار خوب است، خیلی خوب. الحمدلله که سلیقه ها فرق مونه. این خدا دانسته طور پرشته، خیلی چیز خوبیه. اما متاسفانه امروز شیطان و لشکر شیطان و دشمنای شیطانی درو کاری کدریه، سلیقه ها را درو یک کدری است. ما یا اوتر مدل ها را در من سوسایتی درو پیش مونه که تمام طرف یمزو یک دنه مدل پیش شونه. خب سلیقه ها را تمام یک، یعنی سلیقه تمام یک آدم تیار شونه. خب او یک آدم یک دنه ده کی برسه؟ ده چند نفر برسه؟ ده تمام نمیرسه. تمام کی طرف یک نفر توجه شد، خب دیگه چی کار شونه؟ پس دیگر دختر و دیگر بچه ها در من سوسایتی چی کار شونه؟ اینی است. لحاظا اوناس بقصد در می کار کدریه تا سلیقه یک شونه. خب اوتیم مشکل پیش مای دیگه، معاشره دمنش هرج و مرج پیش مای عزیزان، کار خراب میشه. اما خب بالاخره اما جوانی عزیز یک نکته را توجه داشته باش. خدا کنه امو شریکیات را که تو انتخاب مونی خوبصورت ترین شریکیات در روی زمین باشه، از او گدبال خوبصورت نباشه و غیر از تو کس امور ندیده باشه. ازدواج کنو مثلا نقاب بدیشیر از جان چی کنو مثلا کسته هیچ کس ننگرن در رود در خانه اصلا بورین اردویشون یک جزیره زندگی کن دیگه عزیزات خو نموشه دیگه، خیلی خیالاتی شد دیگه مثلا. خب چیکار موشه؟ اما بعد از عزیزانی گرامی 6 ماه یا بعد از 2 ماه اگر امی زن اخلاق نداشته باشه، اخلاق خوب نداشته باشه، خبرین چیکار موشه؟ بعد از 2 ماه دل شما زمزو جزیره، از او جزیره که الک از آدم بلکه از تمام دنیا دل شما سیاه موشه. اگر امو زن چی نداشته باشه، اخلاق نداشته باشه، دل شما از تمامی این قدر همزی کیسی زیاد است عزیزان گرامی که پرسان نکین.
یک قدر طلاقات خاطر امزی مسئله شده که بیشمار عزیزان گرامی در تمام جای دنیا نمیتونست. طرف بنده خدا ما تا بنده خدا را دیدم عاشق شدم، در یک نگاه ما عاشق شدم. ما 90% که است برای از ما ظاهر خوبصورتی ظاهرش مهم بود، حالا 10% دیگهش اخلاق و فامیلیش تا ببینیم پدر مادرش که نه. فقط بس خاطری در یک نگاه دیدم که چی بنده خدا چرا ما یک دانه بنده خدا می تربود چرا تو قد از رفتی ازدواج کردی؟ ما ظاهرش خوش داشتم، به خاطر چی ما چون یک دانه اکترس را خوش داشتم، این شبیه امزو بود. رفتم تا شیر دیدم ما قدم زی ازدواج بون. اما بعد از اینکه ازدواج کردم بعد از 2 ماه چنان متنفر شدم که انال زمزو اکترس هم بدیم تمام فیلمایش دمنی لپتاپ ما بود تمام شیر زدم دیلیت کردم. یک قدر بد ممداشی پیش یک دانه از استادای ممدد اونا قصه گفت ما دیدم واقعا قدم زو زن خمدد اتفاقا قصوروارم زن بود. یک جانوری بود یتر بد اخلاق دختر یتر بدخوی یک میدیدی چی آدمی بود واقعا. زندگی شیر سیاه کرده بود بنده خدا. خب عزیز من تو به خاطری خوبصورتی ظاهری زمای کارمونی خب خوبصورتی ظاهری اخلاق نباشه دیگه عرض کردم معصوم فرمود اخلاق شیر توخ کنو، اخلاق خوب داشت بیدی دختر خو عزیزانی گرام واقعا نمیترسته. لہذا خب البته چرا منی روایت از ماست که دلنشینی هم یک چیزی است. منی روایت بور بالاخره آن خوبصورتی زیبایی ظاهریم برای یک فکتوری است در منی زندگی. او تر آدمی را انتخاب کو کم از کم در دل تو بیشنه، یعنی رنگ نباشه که متنفر شونه شی، نه اینطورم نباید باشه. یک آدمی که کم از کم در دل تو، نه که مثلا خیلی بیگشتی که خوبصورت ترین باشه، نه امی که در دل تو بیشنه کافی است عزیزانی گرامی. این میه. اما ما روایت داریم باز از امام ششم روایت است اگر یک انسانی برای انتخاب شریک حیات، این روایت خوب دقت کن عجیب و غریب روایته. اگر یک انسانی برای انتخاب شریک حیات فقط و فقط خوبصورتی را معیار قرار بده، یک وقت است شما در کنار 4 چیزی دیگه خوبصورتی را یکی از فکتورایش قرار میدین و الگ گبه. لیکن یک دفعه است یک آدم نه فقط و فقط خوبصورتی را معیار قرار میده یا فقط و فقط پیسه طرف مقابل را معیار قرار میده. امام ششم سلام الله علیه فرمود اگر فقط و فقط خوبصورتی یا پیسه را ملاک قرار دادین، خدا متعال کاری مونه که بعد از چند مدتی امی خوبصورتی و مال امینا نمومند است. خدا کاری مونه مثلا طلاق میگیره است یا ایگو کار میشه دیگه امی خوبصورتی نمومنه برای تو، نمو پیسه برای تو نمومنه. اما برعکس اگر تو با ایمانی طرف مقابل را معیار قرار بدی، اخلاق زور معیار قرار بدی، دینی مقابل را اگر معیار قرار بدی، حالا در کنارش آمد یک مقدار خوبصورتی را ملاک قرار دادی، امام سلام الله علیه میفرماید خدا یک کاری مونه که امی اصلی معیارها برای تو پیدا شده در زندگی. چون تو از خاطر دینداریشی چیز ازدواج کردی، از خاطر ایمانشی خدا یک کاری مونه که او آدم دینداریشی روز تا روز خوبتر شده موره، ایمانش روز تا روز بهتر شده موره. اینیه خدا متعال خوش داره. اما اگر تو فقط خوبصورتی را، این یک معیار و ملاکی است از روی حیوانیت عزیزانی گرامی. حیوانیت تو درو برای است تو شریک حیات انتخاب مونه، این خدا متعال در هیچ صورتی خوش نداره عزیزانی گرامی. پس تو که ما درباره اخلاق صحبت می‌کردیم، یک نکته را ما خدمت شما عرض کنم جوانای عزیز. شما تو که ما تمام از ما کم و بیش تمام از ما رفیق داریم دیگه، دوست داریم. ما معمولا مردها رفیق که برای خو انتخاب مون عزیزانی گرامی، تو که هیچ وقت دغه چهرهش نموشه انسان، شکل و صورت کسر انسان تو که قچ رفیق نموشه، از خاطر اخلاق و معرفت و مردانگی طرف مقابل انسان رفیق شتیار موشه. دیدین بعض اوقات انسان قد یک رفیق خیلی دلش خوش است، مثلا تمامی امو خلاصه سفره دل خو پیش وازنه، تمام درد دل های قدم زو مگر رازهایش قدم زویه، تمام جای قدم چرا از اخلاقش متاثر بنده خدا خوش داره، میخواد قدم زو باشه. طرف چهرهش نگاه کو بنده خدا قیافه عجیب و غریبی هم داره، حالا اونایی که دوستای قیافه عجیب غریب داره رو خنده دارین. حالا خب پس ببینید از خاطر قیافش تو دوست نموشه قچی، از خاطر اخلاقش استی. خب اینمی دوست توخین دمانی زندگی کسی که دوست انسان تیار شونه، رفیق انسان تیار شونه، چون از خاطر اخلاقش تو رفیق شده، اینمی رفیق در زندگی هیچ وقت طرف از تو پشت نمونه. در مشکلات قد از تو یک جای، در غم قد از تو یک جای، در خوشی قد از تو یک جای. رفیق واقعی اینمی رفیق. بعض اوقات اگر پدرشی در خانه پدرشی برو مثلا در خانهشی اگو مشکل پیش به غلط فهمی، اگر می بابش تو 4 دانه دوام بزنه، تو از روی بری بابش یک گبی نمیزنی. مثلا از بعد رفیق تو ما صبحش در خانه تو ما مگر ببخش دیروز بابی ما تو بد و بیراگ و فلان گفت دیگه بخشش باشه خوب شد تو یک گبی نزنی، تو از روی بریش میگبر میگی یار هرچی نباشه بابی رفیق ما موشه.
ما خو نمایم از روی رفیق بابی خود برای دانش مم چاردن دو بیزن نه برای از ما چیه احترام داره پدر رفیق از ماست خیلی هیچ وقت ما این کار را در مقابل پدر رفیق چیکار مونم انجام نمیدم مادر رفیق. اما یک سوال عزیزان گرامی، چرا یک زن و شوهر میتر نیه؟ چرا یک زن و شوهر میرنگ زندگی نمونه؟ چرا؟ چون رفیق نیان قدک دیگه خود، چون نارفیق هستن عزیزان گرامی. تامینگر نه قدک دیگه خود. مگه دیدی دیروز بابی تو چی گفت؟ دیدی یکی تو دیروز چی گفتک؟ دیدی خوار تو دیروز چی گفتک؟ اینا انتظاره که تا یک دنه مسئله بال شونه دیگه از جاغی زنا بگیره. ده انتظار انزی میگشتن هر دویشی. او ده انتظار ازی که تا یگودن از طرف فامیلی زوی گو گپ بگه تا یه انتظار ازی که تا یگودن از طرف فامیلی زی. دیدی فلان چی گفت؟ عزیز من ما ده یک شرایط سخت شریک حیات خور انتخاب مونه مگه توی نالی دیگه حالی که ترشد دیگه منی از ما و مادر خو یگوی مور انتخاب کنی یا ما یا کی تو دیگه. بابا این چی حرفیه که تو درو میزنی عزیز من؟ این چی حرفیه که تو احمق هستی؟ یا خوار تو یا ما دیگه. دیدی خوار تو چی گفت؟ یا او یا ما. عزیز من مگه یا مرا خوش داشته باش یا بیرار خوش داشته باش. عزیز من خوش داشتنی خوار قد خوش داشتنی شریک حیات فرق مونه. او رنگه که انسان خوار خور خوش داره یا بیرار خور خوش داره، او رنگه انسان شوهر خور خوش نداره، او رنگه انسان زن خور خوش نداره. فرق مونه دمنیشی. اصلا دمن یک خانواده یک انسان پدر و مادر خور مختلف رنگه خوش داره. ما او رنگه که پدر خور خوش دارم، او رنگه ما مادر خور خوش ندارم. فرق مونه. مادر یک پدر یک مثل کوه وری است، پدر یک مثل یک سهاره وری دمنی زندگی است. پدر مظهر قدرت ما اون رنگ خوش دارم، مادر یک رنگ دیگه خوش دارم. مادر مظهر احساسات است منی خانه. این مثل ازیه که تو گوشت را قد بینی با مقایسه کنی زنگ. فرق مونه هر دویشی. ما دمنی یک شرایط قرار میده بنده خدا مگه یا او مد بنده خدا. واقعا نمیترسته. مثلا بنده خدا یک عمده بود امیتر بخش مشاوره و اینا آماده بود از دیستی ننوی خو شکایت موکد کسته. ما اشی پرسان کردی که بابا بینی و بین قسمایی دادی دا 20 دانه قسم دادی تا که سر جذبات تا ما از بعد گفتیم هیچ وقت نشده که دمنی زندگی تو بوری قد خواری اصلی از خود گو جنگ کنی. گو قید نشده دمنی زندگی تو که بوری تو گو دف قد خواری اصلی خود جنگ کنی. گفت چرا شده؟ قصه موکد گفت اصلا مو در رزگی قد خوار خوب بدی یا در رزگیم نه حتی در کلانی مگه در خانه خو مثل تومجری وری بودی مثلا تمام روز جنگ مثلا دوکریم نه جنگ میزدیم یک دیگه خو. اما از بعد سوال میکردیم که تو قدم زو خوار خو چند گنته بعد دوباره آشتی میکردی دوست میشدی مثلا میگفت 2 گنته بعد یا زیاده یک روز بعد. اما علی درو شوهر تو مگه تو درو قد خوار چه 6 ماه ناراضی امی بالاره که خوار خود تو د سر تو میورد 5% امور امین ننوی تو د سر تو ورده مگه نه پس چرا تو قد از او 6 ماه ناراضی؟ خب مگه اون ننوی ما دیگه او خوار ما فرق شمیه او خوار ما دیگه مگه چرا این تفکرات غلط چرا در من ذهن است تو است؟ واقعا نمیتر چرا در من ذهن انسان است؟ خیلی خراب مونه این مسائل کارها عزیزان گرامی در من زندگی ها خیلی طرف بابا بنده خدا شما تو این زمانای قدیم که است در من هر خانه دیدین آفتش دن اولاد بود. حال متاسفانه لایف استایل غرب آماده بچه کم باشه بچه دویه چه فلانا زیرنگ کانسپت هم دال اولاتا کم شده. زمانه قدیم هر خانه دمنیش یک تیم پورا بود خلاصه. جنگ بود تمام روز د سری ریموت کنترل جنگ بود د سری تی وی کندم چینل تو کنی جنگ بود دیگه بود بنده خدا تو قد خواری از خود خو قد براری از خود خو که از یک فکتری هستین از یک پدر و مادر هستین از یک فامیلین دمنه یک کلچر درو کلان مشین صبح شوق دیگه خو جنگ مکدین عالی رفته یک دنه دختر را بنده خدا را از یک خانواده دیگه از یک فکر دیگه از یک کلچر باز اوقات دیگه ورده توقع داری هیچ اختلاف من استوزو نباشه توقع داری قد استو هیچ اختلاف نداشته باشه موشنا عزیز من. اینا تمام عزیزان گرامی مو غلط تربیت های بعض اوقات در من خانواده میشه. من خانواده ها بعض اوقات یعنی مینا بزمای چیکار نه من فامیلی های کو تر کانسپت ها وجود داره نمیدونم نسبت به اما یک تفکرات غلط ایجاد مونه نسبت به نمیدونم که است خاله یک تفکر نسبت به فلانی یک نسبت به او قدر ذهن بچه های خور بعض اوقات زهر پر مونه یک قدر منفی اعتقادات در من ذهن اولادای خو میندازه که یک دانه دختر از رزگی قدمزی کانسپت زندگی مونه در من ذهنش یک دانه خالی جگه است در نامی یک چوڑیل در نامی خسر مادر باور کن از رزگی می ترور کلال مونه که یک دانه چوڑیل دیگه در نامی ننو در زندگی تو آمدنی است. او وقتی که ازدواج مونه بس مینگر نمگا ای اونمویه ای اونمو بلای اونمو جن است که پدر مادر ممر تمام روز در خلاف همزی مو گفت از او بعد باور کو در جای خسر مادر یا ننو فرشترم تو بایر بشن قبول نمونه
فرشتم شونه قبول نه. پس چرا؟ چون اللهم صل علی محمد و آل محمد، چون د خلاف زنا بود نعره صلوات لگید دیگه. ال د خلاف مردا شروع کنم بس نعره میزنین. خب توجه داشته باشین عزیزان گرامی، یا علی توجه داشته باشین عزیزان گرامی. واقعا نمیتره ذهنیت ها را خراب مونه. امزو خاطر موگه پدر و مادر گرامی، از او بعد اینمی پدر و مادر بچه ها در زیر منبر امزی پدر و مادر کٹا میشه، صبح روز مور میگره زندگی ها چیکار مونه؟ خراب مونه عزیزان گرامی. امزو خاطر موگه پدر و مادر گرامی اختلافات خانوادگی هیچ وقت در روی بری اولادهای خمدا مسئلهش دیسکس نکن. امروز امه چیکار کرد، خاله چیکار کرد، کاکا چیکار کرد، خسر مادر چیکار کرد، هیچ وقت روی بری. چرا؟ بابا بچه ریزه سو چی قصور داره که امزیال داره و ذهن زور از نفرت پر کدره است. بعض اوقات دودنا آدمای کلان دمنه فیملی جنگ مونه، از او بعد منگرنی صبح روز بچایش قد بچایزو گپ نمیزنه، الان که منیز نه هیچ اتفاقی نه افتاده. بچه اما قد مثلا بچه ماما الا بلا ناراض از خود. چرا؟ چون پدر و مادرای موز یک دیگه خو ناراضه. بابا شما چی کار کردین؟ شما ده حق یگو دیگه بدی کردین؟ نه، چون پدر چیکار شده؟ پدر و مادر آمده پیش گوش از اینا خنده. اما چون رنگه بس بچه‌ش هم حتما اون رنگه، کاکا چون رنگه بس بچه‌ش هم ما نفرت ایجاد مونه. این کارا را من زندگی های خو عزیزان گرامی انسان نباید انجام بده. رفیق عزیزان گرامی خیلی مهم. پس اخلاق عزیزان گرامی اگر بنیادی یک رشته قرار بگیره اونمو رشته بسیار مضبوط است، اونمو رشته. اما متاسفانه اگر منگرنی یک دودن زن و شوهر دب گپ گپ قدک دیگه خود جنگ مونه، اونجا بفهمین که اخلاق بنیاد رشته زنانیه، بلکه مسائل جنسی اینا را یک چند روزی در کنار یک دیگهش قرار داده. واقعا نمیتره. احساسات، جذبات، هوسانه ماده کنار یک دیگه خود در زندگی مونه. اینا نه. اخلاق اگر باشه، چون اخلاق قد عقل شکل میگیره. اخلاق چون انسان را عاقلانه زندگی کدور یاد میده و عاقلانه انتخاب کدور یاد میده، این پیوند و این رشته بسیار محکمه، فولاد وری، هیچ کس نمیتونه چیکار کنه؟ میده کنه. اینیه. پس عزیز من جوان گرامی، وقتی که شریک حیات میخوای انتخاب کنی، برو دنبال اخلاق بگردو، دنبال دینداری بگرد، فقط دنبال چهره ظاهری نگردو عزیز من. واقعا نمیتره. چه شکل و صورت ظاهری عزیزان گرامی باور کن بعد از یک مدتی از بین موره. بعد از یک مدتی تو اینالی یک دنه بنده خدا را منگرنی، خلاصه عاشق چهرهش موشی، خلاصه منه بدن انسان خیال نکنو که یه ایگو عشقی صادقانه نه، یه دمنه بدنی است تو 4 دانه هورمونز کیمیکلز درو اسپری شده رهیه. امی کی منگرنی آواز تو لرزامونه، دل تو دک دک مونه، خلاصه آواز تو که است درگه موشه، غرغوری آواز تو بدر موشه، بلد پرشر تو بالموره. خیال نکو عاشق معشق شده. این 4 دانه کیمیکلز در نام اکسیتوسین و خدا دوپامین و اینا دمنه بدن انسان دمنه خون اسپری موشه، فشار خون تو بالموره، تو خیال ما عاشق شدم. نه، تو چیکار میشه؟ تمام روز چون امور منگرنی امی اتفاقات دمنه بدن تو اتفاق مفته، تو ادیکت میشی نسبت به بنده خدا، ادیکت میشی. تمام روز که منگرنی امی کارا میشه، خیال ما عاشق. نه، تو عاشق نشده، تو معتاد شده، ادیکت شده. از بعد وقتی که موری خد بنده خدا ازدواج مونی، نه کی تمام روز روی بروی تو است آثار یمزو اسپری از بین موره، اما کیمیکلز دیگه منه بدن تو اسپری نمیشه، عادی میشه بنده خدا. از بعد د سرخ مقری که ما چی غلطی کردم. واقعا نمیتر. یک دنه بنده خدای عمده بود، گفت ما 6 ماه بعد از ازدواج یک روز متوجه شدم، خانم خور گفتم که اینجاگه سر تو چی شده؟ ایده کجا زخمی شد؟ او مرا گفت که چی دیونه ای تو خواهی گیجی امروز چی شده تونی؟ ای زخم از ریزگی دم اینجاگه مسته. گفت ای زخم از ریزگی اینجا. یعنی گفتم این 6 ماه که مو زندگی زخم اینجا بوده، آن بوده. یعنی بنده خدا تا حالت تازه شروع کرده چهره را دقیق دیدن، تازه درو چهره را دقیق میبینه. واقعا نمیتره. جوانها میگم در انتخاب کدوی خود چون اسپید داره و از اوقات غلط انتخاب مونه. ما معذرت میخوایم، کم میخوایم واس کنم، بعضی اوقات عاشق فقط چیمای یک طرفی مقابل میشه. دروی بوریش اشتفقادی چیمای شیر نگاه کرده، عاشق چیمای شده. وقتی که نگاه بعد از اینکه ازدواج مونه آثار از کیمیکلز که از بین موره، یک دفعه نو انگلا که برای ازدواج مونه تازه میگه بینی رو نگاه کو. هیچی بینی داشته بوده کستان، هیچ نگاه نکرده بنده خدا که عاشق یک چیم شده مثلا. از او بعد یک دفعه میگنی بعض اوقات میتونه جوانا بعض اوقات از یک انگل بنده خدا رو دیدن، اون انگل را عاشق شده، او طرف مقابلم عاشق همزو انگل چهره خو شده. تمام روز قدشی ملاقات مونه مو رنگ دمزو انگل قچی گپ میزه کی او خوش داره. اما وقتی که ازدواج میشن انگل های جدید برایش آشکار میشه. از او بعد دماغا که واز میشه، از بعد مفهوم وای ما چی خاکی بر سر خودم، چی
جانوری را ما انتخاب کرده بودم، در درد زندگیش نمخورده بودم. واقعا نمیتره. اینا عزیزان گرامی اگر دقت نکنی زندگی ها چیکار میشه؟ خراب میشه. اما اگر دین و اخلاق معیار باشه، جذبات و احساسات و فیلینگز در کنترل اشتا، عقل را برای وجود خو حاکم کده. اگر بوری یک دانه شریک حیات انتخاب کنی عزیزان گرامی، اونو ټیم است که انسان میتونه کامیاب زندگی را تیر کنه. عزیزان محترم، واقعا اگر منگرنی یک شوهر است تو، اگر منگرنی در مقابلش مثلا پدر تو یک بی احترامی نسبت بیزو کرد، اما داماد خانه اگر یک حرف از مقابل پدر تو نزد، صبر و حوصله کرد، احترامش رعایت کرد، بفهم که اون مرد زندگیه، بفهم که واقعا مرد زندگی با معرفت است، مشایر در عنوان شریکیات قچی زندگی کرد. اگر زنی است تو از مقابل مادر تو، ولو مادر تو اونجی نابجا درو گفتریه، ولو مادر تو به حق نیست، ظلم من درو، اما درو مگه اما زن تو از روی بری مادر تو به احترامی نمونه، جواب شیر درو نمیده، قدر از زن را بیدان. او زن زندگی است، واقعا قدر شیر بیدان. اونو تیم است که زندگی دودن رفیق جور میشه و بهترین زندگی رو میتونه. اما متاسفانه در من زندگی ها منگرنی یک طرف مقابل شریک حیات اینقدر قربانی ها میده من زندگی، این بنده خدا دیگه مثل پیشی وری ایش نمینگرنه که چی مثلا خوبی های درو ده حق می پیشیر دیدین مایا موگه شیر بیدی، گوشت بیدی، هر چی بیدی، انگار چی مای قربان گرفته. یعنی ما نمیخوایم بینگرم کی مرا هلپ کرده، تا صبح روز از خانه است تو بس دوزیم بس ما باید کنم کست پیشی. بعضی پیشی صفات واقعا هر چی خوبی ده حق شکنو نمینگرن. زن مقابل زن بنده خدا دو دشنام پدر و مادر شیر گوش مونه، دو دشنام خواهر شیر گوش مونه، سختی های زندگی شیر تحمل مونه، طرف بنده خدا مثل پیشی وری چی مای خو بن گرفته ایش نمینگرنه. یک روز ماده زمزی زن خو قدردانی نمونه که زن محترم تو چی قدر واقعا قربانی ها درو در زندگی ده دره است، چی قدر تو تحمل مونی درو. اگر کس پشت سر است تو استنی این ما شوهر تو پشت سر تو استایم، کم از کم تو حمایت کن وشی. بعض اوقات شوهر میتره، شوهر قربانیان در زندگی میده، زن نمیبینه خوبی هایش رو. واقعا چرا عزیزان گرامی؟ چون اینا با هم رفیق نیستن، با هم اینا رشتهشن بنیادشن اخلاق و دین و ایمان نبود. عزیزان گرامی اینیه. انشالله امیدوار هستم که جوانای عزیز، البته صبحم انشالله بعضی از معیارها را خدمت شما عرض مونم، اینا باید در زندگی ها توجه شونه. اما خواهش از ما اونمویه که قبل از اینکه ازدواج کنین اینا رو در ذهن خود داشته باشین. من تحقیقات خو، من ریسرچ وقتی که درباره شریکیات ریسرچ مونین، قبل از ازدواج اینا رو در ذهن خود بگیرین. بعد از ازدواج اوشکین خودونشون تجربه نکین که اوتم فایده نداره. عزیز من خود تو بفهم و مطابق همزو زندگی خورا پیش ببر. عزیزان گرامی خدا تمام از ما توفیق بده جوانها که یک زندگی های کامیاب و خوشبختانه ای داشته باشن ان شاء الله. عزیزان گرامی ایامی عزای اهل بیت اسمت و طهارت است. عرض کردیم دیشب عزیزان محترم کی ایامی عزای اهل بیت اسمت و طهارت شیعه واقعی و محب اهل بیت او کسی است که در غم اهل بیت غمگین باشه و در خوشی اهل بیت خوش باشه. مو خوشحالی های خورم فدای غم اهل بیت مونی. شیعه اینی رنگه. خوشحالی های از ما فدای غم ابا عبدالله الحسین. خوشحالی های از ما فدای مصیبت های زینب کبرا سلام الله علیها. شیعه باید اینی رنگه باشه. این ایامی عزای اسرای کربلا است. عزیزان گرامی خیلی سخت است این ایام. همونطور که دیشب عرض کردم یکی از مصیبت های خیلی سختی که برای اهل بیت اسمت و طهارت وارد شد، مصیبتی بود که دمنه دربارها بی را پیش میکرد. وقتی حضرت زینب سلام الله علیها و دیگر اسرا را وارد دربار ابن زیاد کردن، مگر زینب کبرا سلام الله علیها کهنه ترین لباس خور پوشیده بودند. مگر رفتن در یک گوشه دمنی دربار ششتن بی دو عالم، مگر دیگر بیام در دوربر حضرت زینب استاده شدن یا نشستن. ابن زیاد لعنت الله علیه چشمایش به طرف حضرت زینب افتاد، گفت که ای خانم کی است که در او گوشه رفته نشسته و دیگر زنها در گرد و برش نشسته؟ هرچی سوال کرد از من بیبیا هیچ کسی جواب نداد.
آخر وقت زیاد اصرار کرد، یک کنیزی بال شد، گفت ای ابن زیاد ای زینب بنت علی است، ای دختر علیه. ای کاش نمی گفت ای کی است. نانا جیب تا شنید او زینب است، هر چی در زبان چی رسید گفت خدایا شکر که مردهای شما را خدا کشت. خدا را شکر. گفت دیدی ای زینب خدا شما را چی رنگ رسوا کدک. زینب کبرا سلام الله علیها طاقت نتنست، بلند شد جواب داد، گفت رسوا انسانهای فاسق و فاجر است که ما نیسته. رسوا فاسق و فاجرای مثل تو است. خدا مادر تو را عزای تو بشندنه ای پسر مرجانه، ای ابن مرجانه. ابن زیاد لعنت الله علیه مزید قارشی مایا احتمال چی بود مگه میخواست حضرت زینب را به شهادت برسندنه. اما یکی از اطرافیایش بلند شد گفت ای ابن زیاد کنترل کو بنه خو و یک زن داغ دیده است. از او بعد روی خور کرد به طرف آقا امام سجاد، گفت ای پسر جوان کی است؟ گفت ای علی ابن الحسین. صدا زد گفت علی ابن الحسین مگر خدا در کربلا نکشت؟ گفت ای دیگر برادرشی است. یک توهین های نسبت به امام سجاد کرد. امام سجاد از روی برویش جانانه جواب ها را داد. نانا جیب با آواز خور بلند کرد، گفت تو جرأت منی جواب مرا بدی؟ صدا زد گفت گردن شرز بدن چی جدا کنین. زینب کبرا سلام الله علیها تا دید درو میخواه سید سجاد را بزنه، خود خورا بر امام سجاد انداخت. گفت ای ابن زیاد اگر میخوای علی ابن حسین را بکشی اول بیا مرا بکش. ابن زیاد وقتی تمام دربار درو به طرف ابن زیاد نگاه مونه که درو میخواه یک بیمار را به شهادت برسندنه. نانا جیب مزید قار شمایا، مزید غصه شمایا، چی کار مونه؟ الله اکبر. بس یک جمله ازادارا مگه سر بریده امام حسین پالویشی برای یک تشت اشته بود. نانا جیب درو خنده بکد، چوب خیزران را در دستای خو گرفت، شروع کد قد لبهای حسین به حرمتی کردن. دیگه زورشی قد کس نرسید، سر بریده حسین را به حرمتی شروع کرد. دلها بسوزد برای از این سر بریده، چی ها که نکشید. الله اکبر. باز آخری جمله ازادارا مگه در دربار یزید وقت سر بریده را برده بودن، راوی نقل منه یک شب یزید لعنت الله علیه با بعضی از وزیرای خو برای یک تیبل شیشته بودن، شطرنج بازی مکدن، قمار بازی مکدن و درو شراب مخوردن. مگه نانا جیب سر بریده حسین پالی خوشته بود، هی شراب مخورد، هی پس خورده شراب را برای سر حسین. قمار بازی کدم مست شده بود، قد سر بریده یا با عبدالله به حرمتی بکد، پس خورده های الا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پروردگارا به حق مظلومیت زینب کبرا سلام الله علیها تعجیل در فرج آقا امام زمان بفرما. خدایا به حق مظلومیت حضرت زینب سلام الله علیها با مغفرت گناهان منقلب امام زمان از ما راضی و خشنود بگردان. خدایا به حق حضرت زینب سلام الله علیها گناهان کبیره و صغیره همه ما را ببخش و بیامرز. خدایا به حق حضرت زینب سلام الله علیها به همه ما توفیق امر به معروف و نهی از منکر عنایت بفرما.
خدایا به حق زینب کبرا سلام الله علیها حاجات شرعیه همه مؤمنین مؤمنات ملتمسین دعا جمع حاضر برآورده با خیر بفرما. خدایا به حق زینب کبرا سلام الله علیها مشکلات مسائل گرفتاری های همه مؤمنین مؤمنات ملتمسین دعا جمع حاضر برطرف بفرما. خدایا به حق زینب کبرا سلام الله علیها حجاب و عفاف و حیای خواهرها و مادرای از مور محفوظ بدار. خدایا به حق حضرت زینب سلام الله علیها مشکلات ازدواج جوانای از مور به احسن وجه برطرف بفرما. خدایا همه جوانهای از مور در ازدواجی زندگیشان خوشبخت بگردان. خدایا به حق حضرت زینب سلام الله علیها عزاداران سید الشهدا در سرتاسر عالم بلخص در افغانستان و پاکستان در حفظ و امان خودت نگه دار. خدایا به حق حضرت زینب سلام الله علیها هر چه زودتر زیارت با معرفت عتبات عالیات بلخص زیارت کربلای معلا نصیب همه ما بفرما. خدایا رزق و روزی واسع و حلال نصیب همه مؤمنین مؤمنات ملتمسین دعا جمع حاضر عنایت بفرما. پروردگار دشمنان تشیع دشمنان شیعیان و محبین اهل بیت اسمت و طهارت رسوا و ریشکن بگردان. خداوندا کسانی که از خاطر از سیلاب ستم مصیبت دیدن مشکلات را روی بری دارن خدایا مشکلات همه آنها را به احسن وجه برطرف بفرما. و خدایا به همه مؤمنین و مؤمنات توفیق کمک به این عزیزانی که از خاطر سیلاب مشکلات دیدن نقصانات دیدن توفیق کمک به اینها به همه ما عنایت بفرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الاخلاص والصلوات.